سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. بامیه یکی از شیرینی‌های بسیار خوشمزه و پرطرفدار ماه رمضان هست که فکر کنم همه دوست داریم همیشه این شیرینی خوشمزه رو بخوریم. من امروز یه بامیه متفاوت که خیلی ترد و خوشمزه هست رو میخوام آموزش بدم که نیاز به تخم مرغ نداره و با مواد خیلی کمی درست میشه. پس لطفاً با من همراه باشید تا این بامیه های خیلی ترد و خوشمزه رو درست کنیم. برای درست کردن شربت 2 لیوان شکر رو به همراه 1 لیوان آب داخل قابلمه میریزم و روی حرارت قرار میدم. از یه برش لیمو استفاده می کنم. یه مقدار فشار میدم تا آبش خارج شه. خود لیمو رو هم داخل شربت میندازم. کمی هم میزنم تا شکر حل شه. صبر میکنیم تا شربتمون به جوش بیاد. وقتی که به جوش اومد 8 تا 10 دقیقه صبر میکنیم تا شربت با شعله ملایم بجوشه تا به قوام برسه. من یه تکه لیمو رو از داخل شربت برمیدارم که شربت رو تلخ نکنه. خب شربتمون دیگه آماده شده و به قوام رسیده. اون رو از روی حرارت برمیدارم، داخل ظرفی میریزم تا شربت خنک شه. بریم برای درست کردن خمیر بامیه. 3 لیوان آب معادل 600 میلی لیتر رو داخل ظرفی میریزم. من برای درست کردن این بامیه برای اندازه‌گیری مواد از لیوان به حجم 200 میلی لیتر استفاده می کنم. 3 قاشق غذاخوری روغن مایع اضافه می کنم و همینطور 3 قاشق غذاخوری شکر معادل 60 گرم هم می ریزم. کمی هم می زنم تا شکر حل شه. وقتی که روی آب به این صورت شروع به حباب زدن کرد یعنی موقع اضافه کردن آرد و بقیه مواد هست. 2.5 لیوان آرد معادل 300 گرم رو به همراه نصف لیوان نشاسته ذرت معادل 60 گرم و همینطور نصف قاشق چایخوری وانیل رو داخل الک میریزم و همگی رو با هم الک میکنم. شروع به هم زدن روی شعله ملایم میکنم تا آرد و آب کاملا با هم مخلوط بشن. این کار رو به اصطلاح داغ زدن خمیر میگن. من حدوداً 2 تا 3 دقیقه روی شعله ملایم خمیر بامیه رو داغ میزنم تا بافت بامیه‌مون خیلی ترد شه. خمیر بامیه باید تا این اندازه داغ بخوره تا کاملا یک دست شه. وقتی که به این صورت شد حرارت رو خاموش میکنم. خمیر رو از روی حرارت بر میدارم. صبر میکنم تا کمی خنک شه. وقتی که خنک شد طوری که داغیش دست رو نسوزون شروع به ورز دادن خمیر بامیه به این شکل میکنم. این کار یعنی ورز دادن خمیر رو حدوداً 5 تا 6 دقیقه انجام میدم تا خمیر بامیه‌مون به این صورت کاملا صاف و یک دست بشه. من برای بامیه از این ماسوره استفاده می کنم. مقداری از خمیر رو داخل قیف قرار میدم. کمی فشار میدم و بعد خمیر رو با قیچی که لبه های اون رو به مقداری روغن آغشته کردم برش میزنم. اندازه بامیه ها به دلخواه شما، به هر اندازه که دوست دارید میتونید خمیر بامیه‌تون رو برش بزنید. چون که خمیر بامیه یه مقدار سفت هست بهتره که از قیف پارچه‌ای استفاده کنید، ولی اگر نداشتید میتونید برای بامیه از 2 قیف پلاستیکی که داخل هم قرار میدید هم استفاده کنید.
روغن رو داخل ظرفی میریزم و روی حرارت قرار میدم تا کاملا داغ شه. وقتی که روغن کاملا داغ شد بامیه ها رو داخل روغن داغ قرار میدم. ابتدا صبر میکنیم تا بامیه ها در روغن داغ یه مقدار خودشون رو بگیرن. بعد مرتب هم میزنیم تا همه جای بامیه ها کاملا یک دست سرخ شه. وقتی که بامیه ها به این اندازه سرخ شدن به نظر من کافیه اونها رو از داخل روغن داغ برمیدارم و زمانی که هنوز بامیه ها کاملا داغ هستن اونها رو داخل شربتمون که کاملا خنک هست میریزم. روی بامیه ها رو یه مقدار شربت میریزم و بعد اونها رو داخل شربت حدوداً 1 دقیقه قرار میدم تا شربت رو به خوبی جذب کنن و بعد اونها رو از داخل شربت بیرون میارم. من بقیه خمیر رو هم به همین روش آماده میکنم. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. لطفاً زنگوله رو روی آل قرار بدید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خیلی ممنونم از حمایت شما دوستان عزیزم. وقتی که این سری از بامیه ها هم سرخ شدن اونها رو از داخل روغن برمیدارم و بعد داخل شربت خنک قرار میدم تا به خوبی شربت رو جذب کنن. اگر دوست داشتید بامیه هاتون کم شیرین باشه اونها رو مدت زمان کمتری داخل شربت قرار بدید، چون در این صورت مقدار شربت کمتری رو بامیه ها جذب میکنن. مقدار شیرینی بامیه ها کاملا دل بخواهه، ولی اگر بخواید بامیه رو مدت زمان بیشتری نگهداری کنید و ماندگاری بامیه بالا باشه بهتره اونها رو کاملا در شربت قرار بدید مثل بامیه های بازاری. اگر شربت کم میزنید باید زود استفاده کنید چون در این صورت بامیه ها زود نرم میشه. بامیه های ترد و خوشمزه ما آماده شدن. پیشنهاد میکنم این بامیه های خیلی آسون رو که با مواد خیلی کمی آماده میشن و درست کنید و در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.